بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فنتابع درسنا من كتاب بناء الأفعال. إنك ما درسوي خضرة بإذن الله حق سبحانه وتعالى از كتاب بناء الأفعال كي در علم صرف مورفولوژی بحث میکنند دوام میدهیم. ما در درس گذشته که این کتاب را نو آغاز کردیم، سخن مؤلف را یا که سخن مصنف را خواندیم که فرمود اعلم ان ابواب التصریف 35 باب. بدان که بابهای صرف از 35 باب عبارت می باشند. 6 منها للثلاثی المجرد، از آنها یعنی از همون 35 باب 6 تایش برای ثلاثی مجرد بوده است. مراد از ثلاثی مجرد چیست؟ ما گفتیم که ثلاثی مجرد اساسا ثلاثی گفتم یعنی آن فعل های را می نامند که یعنی حرف های اصلیشان از 3 تا عبارت می باشند. مجرد برای خاطر آن میگویند که در برابر همون 3 یعنی که حرف های اصلیش دیگه یگان حرفی زیادتی ندارند. اکنون همین اول 6 باب میگذاریم از 35 باب. قال المصنف رحمه الله، مصنف در دوام چنین میفرماید الباب الاول یعنی باب یکم. فعل يفعل مخزونه نصر ينصر وعلامته أن يكون عين فعله مفتوحا في الماضي ومضموما في المضارع وبناؤه للتعدية غالبا وقد يكون لازما. مثال المتعدي نحو نصر زيد عمرا، ومثال اللازم نحو خرج زيد. والمتعدي هو ما يتجاوز فعل الفاعل إلى المفعول به، واللازم هو ما لا يتجاوز فعل الفاعل إلى المفعول به بل وقع في نفسه. اکنون در بعضی نسخه ها ما لم یتجاوز اومده است، لا یتجاوز ما لم یتجاوز فرق نداره. مهم الباب الاول یعنی باب یکم. باب یکم از 6 باب. باب یکم از 6 باب کدام باب بود است؟ باب فعل یفعلو. باب چی؟ فعل یفعلو. موزونه یعنی فعل هایی که هم وزنی همین باب می باشند، یا که فعل هایی که به همین شابلون، به همین باب، به همین پراده توغری می آیند، مانند نصر ینصرو و دیگه مثل خرج یخرجو، کتب یکتبو. اکنون می فرماید که نصر ینصرو اگر پرسیده مانند که بابی چند است، میگید که بابی یکم. بعد میپرسن که از کجا فهمیدید؟ بعد میگید که از نشانش. بنابراین نشانش دونستن که و علامته ان یکون عین فعله مفتوحا فی الماضی و مضموما فی المضارع. یعنی نشانه باب یکم پریزنک، نشانه باب یکم از آن عبارت است که عین فعلش فتحه دارد در فعل ماضی. فعل این فعل ماضی میگویم. عینش بینید، عین کدام حرکت دارد؟ فعوله نگفتیم، فعیله نگفتیم، فعل. عین فعل ماضیش فتحه دارد، نشانش همین یکتا. و مضموما فی المضارع، همون عین با در فعل مضارع ضمه دارد. یفعولو، یفعلو نگفتیم، یفعیلو نگفتیم، یفعولو. عین چی دارد؟ ضمه دارد. انا همین نشانش می باشد. اکنون فعل ماضی گفتیم و مضارع گفتیم. فعل ماضی زمان گذشته را گویند و فعل مضارع زمان حاضر و آینده را گویند. مثلا نصره وی یاردم کرد در زمان گذشته، ینصرو وی یاردم کرده ایستاده است در زمان حاضره، یا که یاردم خواهد کرد، یا که یاردم میکند آینده. این فعل مضارع میگویم. و پیش از اون که ما درس دوام دهیم
یک چیز خاطررسان کردنی هستم که فعل ماضی و مضارع از 14 صیغه عبارت می باشند. فعل ماضی و مضارع از چند صیغه؟ از 14 صیغه عبارت می باشند. یکم ماضی رو می گذاریم. 14 صیغه یعنی که 14 شکل دارد که 6 تا برای غایب شخص سیوم می باشند، 6 تا دیگر برای مخاطب شخص دوم второй лицо و 2 تا دیگر برای شخص یکم می باشند. آن 6 که برای غایب بود 3 تا برای مذکر می شود و 3 تا دیگر برای مؤنث یعنی که مردانه و زنانه. همچنین آن 6 تا که برای مخاطب است شخص دوم 3 تا برای مذکر است و 3 تا دیگر برای مؤنث. آن 2 که برای متکلم از شخص یکم است هم برای مذکر می باشد و هم برای مؤنث می باشد. اکنون همان 3 تا که گفتم برای شخص سیوم می باشد، مثلا نصارا، نصارا، نصارو. نصارا یک تا مرد یاردم کرد، نصارا 2 تا مرد یاردم کردند، نصارو بسیار مردها یاردم کردند. زنانش نصارت یک تا زن یاردم کرد، نصارتا 2 تا زن یاردم کردند، نصرنا بسیار زنها یاردم کردند. این بود شخص سیوم. شخص دوم یعنی مخاطب اول مردانه 3 تا برای مردها. نصرتا تو یاردم کردی 1 تا مرد، نصرتما شما 2 تا مرد یاردم کردید، نصرتم شما بسیار مردها یاردم کردید. نصرتی تو 1 تا زن یاردم کردی، نصرتما شما 2 تا زن یاردم کردید، نصرتون شما بسیار زنها یاردم کردید. این بود یعنی شخصی دوم مردانه و زنانش. اکنون نصرتو من یاردم کردم مرد یا که زن، نصرنا ما یاردم کردیم یعنی مردها یا که زنها. این بود یعنی که چه صیغه های 14 صیغه فعل ماضی یعنی زمانی گذشته. نصر نصر نصرو، نصرت نصرتا نصرنا، نصرت نصرتم نصرتم، نصرتی نصرتم نصرتن، نصرتو نصرنا. فعل مضارع نیز همین طور است، فقط معناش دیگر است تمام و شکلشون دیگر است. ینصرو یاردم میکند یا کی یاردم کرده است؟ ینصرانی، ینصرو ینصرانی ینصرون، تنصرو تنصرانی ینصرنا، تنصرو تنصرانی تنصرون، تنصرین تنصرانی تنصرنا، انصرو ننصرو. اینها رو باید که از یاد کردن. انصرو من یاردم میکنم، ننصرو ما یاردم میکنیم. و بناه للتعدیه. اکنون ساخت باب یکم برای چیست؟ بنای باب یکم للتعدیه غالبه. در بسیار حالتها فعل هایی که در باب یکم می آیند برای تعدیه می باشند، برای مفعول طلب. پیر خود نی گلاگول میگو اینها را برای مفعول طلب. وقد یکون لازمه، بعضا می شوند لازم یعنی که محتاج مفعول نمی شوند. در مثال می فهمونم تو. مثال المتعدی، مثال برای فعل مفعول طلب مانندی نصر زید عمرو. یاردم داد، کی یاردم داد؟ زید. کرا؟ عمرو. در اینجا نصر فعل است، زیدون فاعل است، عمران مفعول به. و زبان روسی نصر گلاگول، زیدون подлежащий، عمران дополнение. یعنی فعل های فعل نصر متعدی بود، پیر خود نی گلاگول یعنی که تأثیر او از فاعل به مفعول به میگذرد. وقتی که ما گوییم که نصرت داد، یاردم داد، زید گوییم سکوت کنیم، همین فعل نقصاندار میماند، کمبودی دار میشود، زیرا که دپلنین یعنی که مفعولش ما ذکر نکرده شدیم. نصرت داد، یاردم داد، کی یاردم داد؟ فاعل زید. کی را یاردم داد؟ عمران. معلوم شده است که فعل چی بوده است؟ فعلی متعدی مفعول طلب است. و مثال لازمی، مثالی فعلی مفعول طلب نیست لیکن در همین باب آمده است. نحو گفته یعنی مانندی خرج زید، برآمد. کی برآمد؟ زید. تمام. زیرا اینکه این فعل چه؟ فعلی لازم است، فعل حسکی محتاج به چی نمی باشد؟ به مفعول نمی باشد. خرج فعل، زیدون فاعل. تمام. اکنون شرح میدهد که متعدیش چیست و لازمش چیست. میفرماد که والمتعدی هو ما يتجاوز فعل الفاعل الى المفعول به. یعنی فعل متعدی چنان فعل رو میگن که تأثیر فعل
از فاعل به مفعول به میگذرد. مثلا نشر این فعل است، تاثیرش ببینید که از فاعل یعنی از زید به عمرو گذشت. فهمیدید؟ و لازم فعلی یعنی که فعلی که مفعول طلب نیست و چنان فعلی می باشد که لا يتجاوز فعل الفاعل الى المفعول به بل وقع في نفسه. و فعل لازم فعل رو میگن که تاثیر فعل از فاعل به مفعول به نمیگذرد، یعنی محتاج مفعول نمی باشد، بل وقع فی نفسه، بلکه در خود فاعل می استد، چی می استد. مثلا گفتیم که خرج زید، برآمد. کی برآمد؟ زید برآمد. ما محتاج نیستیم به سوالی کرا، نیست، زیرا که برآمد دیگه است و برآورد دیگه است. اگر این برآورد میشد ما میگفتیم که زید برآورد، میگفتیم که چرا برآورد؟ قلم را برآورد، کتاب را برآورد. فهمیدید؟ به همین یعنی که درسی ما اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما مزيدا وجزاكم الله خيرا وبارك الله فيكم.